هر روز صبح که از خواب بیدار میشیم 100,000 نفر در جهان روز قبلش به خاطر یک بیماری مرموز مردن. این بیماری یک اپیدمیه که متاسفانه همه انسانها رو مبتلا میکنه، من و حتی شما رو هم. متاسفانه خیلی ها هنوز این بیماری رو جدی نمیگیرن، مثل خیلی ها که کرونا رو جدی نگرفتن و البته امروز دیگه اینجا نیستن. تلفات این بیماری از کرونا خیلی بیشتره، ولی چون واگیردار نیست و به مرور زمان به اون مبتلا میشیم خیلی بهش اهمیت نمیدیم تا روزی که متاسفانه خیلی دیر میشه. این بیماری چیه و آیا راهی وجود داره که به این بیماری مبتلا نشیم؟ راستی تا حالا چیزی درباره دانش لانجویتی شنیدید؟ میدونستید این دانش و دانش‌های مشابه این مثل جرانتولوژی بیشتر از 100 ساله که دارن تلاش میکنن راه حلی برای درمان این بیماری کشف کنن؟ اما دانش لانجویتی چیه و این دانش چطور میتونه در پیشگیری از ابتلا به این بیماری به ما کمک کنه؟ آیا در مورد زیمانا چیزی شنیدید و اینکه چطور زیمانا میتونه زندگی ما رو متحول کنه؟ اگه دوست دارید جواب این سوالات رو بدونید، ویدیوهای بعدی رو ببینید، چون بهتون قول میدم که دیدگاهتون برای همیشه در مورد زندگی خودتون تغییر میکنه.